درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک مدل دستگیره یا پات هولدر بسیار زیبا که با طرح قارچ هست رو قرار هست با هم دیگه اون رو بافت بزنیم که بافت بر مبنای پایه کوتاه هست، مرحله به مرحله، یعنی رنج به رنج رنگ ها رو عوض میکنیم و در نهایت یک طرح بسیار زیبا رو به ما میده این کار. این نوع بافت، پشت کار در این بافت بسیار کار تمیزی هستش و میتونه بسیار مناسب باشه. این کار برای بافت انواع تابلوها و کیف ها میتونید در اون استفاده کنید. برای این کار من از 2 رنگ نخ استفاده کردم با کانوای آکریل تاپ و قلاب شماره 2.5 اون رو بافت میزنم. میتونید برای این کار هر نوع حاشیه دیگه هم که دوست داشتید به کار ببرید. اگه به این مدل بافت‌های تصویری علاقه دارید، دنبال یک کار خوشگل و کاربردی برای آشپزخونه‌تون میگردید، حتما این آموزش رو تا آخر ببینید و اگه هنوز عضو کانال نشدید، دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا آموزش‌های بعدی ما رو از دست ندید. بریم با هم دیگه برای دیدن این بافت بسیار زیبا. برای شروع بافتمون ابتدا با رنگ زمینه کارمون یک گره سر قلاب میزنیم و شروع به زدن زنجیره میکنیم. میایم اینجا ما 35 تا زنجیره میبافیم. به این صورت 35 تا زنجیره که بافتیم، حالا زنجیره اول رو رها میکنیم. از روی زنجیره دوم شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. روی هر کدوم از زنجیره ها یک پایه کوتاه میبافیم، اون رو تا آخرین زنجیره ادامه میدیم. به این صورت روی هر کدوم از زنجیره ها یک پایه کوتاه، در نهایت من 34 تا پایه کوتاه باید داشته باشم. روی آخرین زنجیره هم یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم اینجا، نخ رو کاتش میکنم. بعد از پایان هر رنج نخ رو کات میکنیم و دوباره از ابتدای بافتمون کار رو ادامه میدیم. به این صورت من 34 تا پایه کوتاه تا اینجا بافت زدم. برای شروع رنج دوم من میام از روی اولین پایه کوتاهی که دارم نخ رو اینجا میام وصلش میکنم و یک زنجیره میزنم که جزو بافت محسوب نمیشه. همونجا شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و 8 تا کوتاه با این رنگ میبافم که این میشه اولین پایه کوتاه. پس 1 2 نخ اضافه رو هم همراه میکنیم، 3 4 5 6 7 و 8. هشتمی رو نیمه میبافم به این صورت و رنگ جدید رو میارم اضافه میکنم بهش. 2 تا یکیش رو با رنگ جدید به این صورت انجام میدم و حالا با این رنگ، با رنگ صورتی میام یک پایه کوتاه با این رنگ میبافم، ولی 2 تا یکیش رو با همون رنگ ابتدایی، رنگ کرم، انجام میدم به این صورت و ادامه میدم. از روی پایه بعد نخ صورتی رو همراه میکنم، میام 6 تا پایه کوتاه با رنگ کرم میبافم. 1 2 اضافه ها رو میتونید دوباره قیچی کنید، 3 4 5 و 6. ششمی رو دوباره نیمه میبافم و بافت رو ادامه میدم با رنگ صورتی. اون رو به این صورت کامل میکنم و در ادامه حالا با این رنگ 4 تا پایه کوتاه میبافم. 1 رنگ کرم همراه هم هست، 2 3 و 4. چهارمی رو باز هم
نیمه میبافم، با رنگ کرم میام اون رو کاملش میکنم و با رنگ کرم 6 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. ششمی رو باز نیمه میبافم، میام با رنگ صورتی اون رو کاملش میکنم به این صورت و یک پایه کوتاه میبافم نیمه با رنگ صورتی که با رنگ کرم اون رو کاملش میکنم و ادامه میدم تا پایان رنج. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم و یه چند تا دونه پایه که با رنگ صورتی بافتید میتونید رنگ صورتی رو دیگه ادامه ندید و قطعش میکنید به این صورت. اگه دوست داشته باشید میتونید این نخ اضافه رو هم به این صورت برگردونید و بیارید اینجا تمیزکاریش رو از چند تا پایه شروع کنید انجام بدید. اگر هم دوست نداشتید که میتونید آخر بافتتون این کار رو انجام بدید. به این صورت روی پایه های باقی مونده، پایه آخر جا نمونه. هر کدوم یک پایه کوتاه بافت میزنیم و یک زنجیره در آخر باز نخ رو کاتش میکنیم. نخ صورتی رو هم میام اینجا دیگه من به این صورت قطعش میکنم. به این شکل این رج رو هم به پایان رسوندم. این نخهای اضافه رو هم حالا قیچی میکنیم که کار تمیزتری داشته باشیم. برای شروع رج سوم از ابتدای بافت روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم باز نخ رو با رنگ زمینه وصلش میکنیم، یک زنجیر اون رو فیکس میکنیم، شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم از روی همون پایه. 1 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو که بافتیم باز دوباره رنگ جدید رو بهش میایم اضافه میکنیم به این صورت. نخها رو میکشیم و یک پایه کوتاه میبافم با رنگ صورتی. پایه کوتاه هم رو نیمه میبافم با رنگ کرم کاملش میکنم به این صورت و حالا با رنگ کرم بافت رو ادامه میدیم. 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا پایه کوتاه میبافم با رنگ کرم به این صورت. ششمی رو نیمه میبافم و با رنگ صورتی اون رو کاملش میکنم و حالا با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 3 4 5 و 6 تا صورتی بافتم. ششمی نیمه هستش و با رنگ کرم اون رو کامل میکنم. با کرم ادامه میدم. 6 تا کوتاه، بله 6 تا پایه کوتاه کرم میبافم. 1 2 دقت کنید نخ همراهتون باشه. 3 4 5 و 6. ششمی روی پایه صورتی رج قبل قرار میگیره به این صورت و میخوام گندمیش رو فقط بگیرم. حالا با رنگ صورتی ادامه میدم و اون رو کامل میکنم. یک پایه کوتاه صورتی میبافم که نیمه هستش، با رنگ کرم اون رو کامل میکنم و از روی پایه بعد ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم طبق الگو تا به آخرین پایه برسم. همونطور که گفتم میتونید نخ اضافه رج قبل رو هم همراه کنید اینجا تا تمیزکاری بافتتون رو داشته باشید.
به این صورت ادامه میدم. دقت کنید روی هر پایه یک پایه آخر جا نمونه. به این صورت یک زنجیره میزنم و کار رو به اتمام میرسونم توی این رجمون. خب میشه شکل بافتمون که میام این نخ‌ها رو هم دیگه اینجا کاتش میکنم. به اینا دیگه احتیاج ندارم فعلا. به این صورت پایان رجه سوممون هستش. برای شروع رجه بعدی رجه چهارممون هست. از روی اولین پایه کوتاه میایم نخ رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم، همونجا شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. یک، از روی همون پایه بافتم. دو، ادامه میدم. سه، چهار، پنج و شش. ششمی رو نیمه میبافم و رنگ صورتی رو بهش میام اضافه میکنم. کاملش میکنم با رنگ صورتی. یه خورده میکشم و ادامه میدم. یک پایه صورتی میبافم که با رنگ کرم کامل میشه. به این صورت. و حالا با رنگ کرم بافت رو ادامه میدم. یک، دو، چند تا پایه که بافتید بعد نخ کوتاه‌تر رو دیگه رها کنید که بافتتون خیلی کلفت نشه. سه، چهار، پنج و شش. ششمی نیمه بافته میشه، با رنگ صورتی اون رو کامل میکنم و 8 تا پایه کوتاه میبافم با رنگ صورتی. یک، دو، سه، هفت و هشت. 8 تا صورتی که بافتم، هشتمی نیمه بافته میشه با کرم، اون رو یکی میکنم و ادامه میدم. و در ادامه با رنگ کرم میایم پایه کوتاه میبافیم. یک، دو، سه، چهار، پنج، رنگ صورتی هم همچنان همراهمون هست و شش. ششمی روی پایه صورتی میافته. حالا اینجا تعویض رنگ انجام میدیم به صورتی. یک پایه کوتاه صورتی میبافیم به صورت نیمه و با رنگ کرم رو به این صورت کامل میکنیم و حالا ادامه میدیم تا پایان رج. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه بافت میزنیم. میتونیم همونطور که گفتم نخ اضافه رو هم همراه کنیم. به این صورت ادامه میدیم بافت پایه کوتاه رو و در آخر یک زنجیره میزنیم و نخ رو اینجا دیگه کاتش میکنیم. به این صورت نخ صورتی رو هم به همین ترتیب کات میکنیم. برای شروع رج پنجم با رنگ کرم ادامه میدیم. نخ رو وصلش میکنیم، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم، ادامه میدیم. پس شد یک، دو، سه، چهار و پنج. پنجمی رو نیمه میبافیم و رنگ جدید رو بهش اضافه میکنیم. به این صورت و در ادامه روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافیم به صورت نیمه که با رنگ کرم اون رو کاملش میکنیم. به این شکل. و حالا ادامه میدیم. 7 تا پایه کوتاه میبافیم با رنگ کرم. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش و هفت. هفتمی رو تغییر رنگ
با صورتی ادامه میدیم. حالا با رنگ صورتی 9 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 و 9 تا پایه کوتاه که بافتیم، نهمی در واقع نیمه بافته میشه، تغییر رنگ به کرم و حالا 6 تا پایه کوتاه کرم میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. ششمی روی پایه صورتی بافته میشه که به صورت نیمه هست و با صورتی کاملش میکنم. پایه بعد یک پایه کوتاه صورتی نیمه. با رنگ کرم بافت رو کامل میکنم و تا پایان رنج روی هر کدوم از پایه ها طبق الگو یک پایه کوتاه میبافیم و ادامه میدیم. پایه آخر جا نمونه، یک زنجیره میزنیم و نخ رو اینجا کاتش میکنیم. میشه پایان رنج پنجممون که به این صورت این الگو رو بافت زدیم. برای شروع رنج ششم بافت رو شروع میکنیم. طبق الگو روی اولین پایه نخ رو وصل میکنیم، همونجا یک کوتاه و ادامه میدیم. 1 2 3 و 4. 4 تا که بافتیم، چهارمی در واقع نیمه بافته میشه و تغییر رنگ میدیم به صورتی. چهارمی رو نیمه میبافیم و رنگ رو بهش اضافه میکنیم. طبق الگو پایه بعد رو یک پایه کوتاه میبافیم به صورت نیمه با رنگ صورتی. که به صورت نیمه بافته میشه و با رنگ کرمون رو کامل میکنیم به این صورت. حالا ادامه میدیم. از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. توی 4 رنج متوالی ما این قسمت بافت که 9 تا صورتی بافته بودیم تکرار میشه. پس باید الان باز 9 تا صورتی ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمی رو تغییر رنگ میدم، با کرم میام ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو نیمه میبافیم با رنگ صورتی، اون رو کامل میکنیم و ادامه میدیم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه عذر میخوام اینجا رو باید نیمه ببافم، دقت داشته باشیم. خب این که نیمه بافته شد، بافت رو ادامه میدم تا به آخر رنج طبق الگو بافت میزنم. برای شروع رنج بعدی من اومدم نخ رو وصل کردم. 1 2 3 پایه کوتاه بافتم که سومی رو نیمه بافتم و تغییر رنگ دادم. اومدم روی پایه بعد حالا یک پایه کوتاه می بافم با رنگ صورتی که به صورت نیمه البته بافتم و یکی می کنم با رنگ کرم. حالا با رنگ کرم ادامه میدم. بافت رو روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه می بافم تا برسم به این قسمت. کاملش میکنم.
به این صورت 9 تا پایه کوتاه با کرم بافتم که نهمی رو نیمه می بافم و تغییر رنگ میدم به صورتی و از روی اولین پایه کوتاهی که با صورتی بافته شده بافت رو ادامه میدم و 9 تا پایه کوتاه که با رنگ صورتی هست رو اینجا بافت میزنم. به این صورت ادامه میدم بافت رو 9 پایه کوتاه صورتی. نهمی رو که بافتم باز تغییر رنگ میدم نخ رو به کرم و با کرم ادامه میدم 1 2 3 4 5 6 7 و پایه بعد 8 که به این صورت من 8 تا پایه کوتاه می بافم که 8می نیمه بافته میشه و تغییر رنگ میدم به صورتی. میام روی پایه بعد یک پایه صورتی به صورت نیمه بافت میزنم به این شکل و ادامه میدم با رنگ کرم. حالا روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه می بافیم تا به آخر رج برسیم. یک زنجیره میزنیم و طبق الگو نخ رو کاتش میکنیم. نخ صورتی هم به همین صورت کات میشه. برای شروع رج بعدی طبق الگو نخ رو وصلش میکنیم همونجا. یک زنجیره یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه کوتاه به صورت نیمه. یعنی من اینجا 2 تا پایه کوتاه کرم میبافم و تغییر رنگ میدم. میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه نیمه بافت میزنم و باز تغییر رنگ میدم و با رنگ کرم حالا بافت رو ادامه میدم. به این صورت روی هر کدوم از پایه ها طبق الگو یک پایه کوتاه می بافم تا برسم به ابتدای پایه صورتی رنگ. به این قسمت که رسیدم تغییر رنگ میدم و در ادامه 9 تا پایه کوتاه صورتی رنگ بافت میزنم. خب به این صورت ببین من 10 تا پایه کوتاه کرم بافتم، تغییر رنگ دادم، اومدم 9 تا پایه کوتاه صورتی رو به همون روش ادامه دادم. روی نهمی تغییر رنگ دادم و با رنگ کرم ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. روی نهمی تغییر رنگ میدیم به این صورت. روی پایه بعد یک پایه کوتاه صورتی بافت میزنیم که نیمه هست البته به این شکل و بافت رو ادامه میدیم. اضافه نخ رو همراه میکنیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. در واقع 2 تا پایه کوتاه بافتم. اینجا یک زنجیره میزنم و دیگه نخ رو کاتش میکنم به این صورت. این اون 4 رجی هست که ما 9 تایی بافت زدیم. این صورتی ها رو اینجاها رنگ تعداد دونه هامون تغییر میکرد ولی این صورتی ها رو ما 4 رج به همین صورت بافت زدیم. برای شروع رج بعدی که میشه رج 8م میایم نخ رو وصلش میکنیم. یک زنجیره میزنیم همینجا. یک پایه کوتاه میبافیم ولی به صورت نیمه و با رنگ صورتی اون رو کامل میکنم. یعنی یک پایه کوتاه کرم من اینجا بافت زدم. حالا بافت رو ادامه میدم با رنگ صورتی. 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو نیمه میبافم. تغییر نخ میدم به این. حالا با کرم ادامه میدم. 7 تا پایه کوتاه کرم میبافم. 1 2
3 4 5 6 و 7. هفتمی رو نیمه میبافم، با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 3 4 همچنان همون 9 تا رو میبافم. 5 6 7 8 و 9. همون 9 تا رو اینجا داریم. به این صورت تغییر رنگ میدم. 5 تا پایه کرم میبافم. 1 که اولیش از رو کرم هست، 2 3 4 و 5. پنجمی نیمه بافته میشه و با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 3 4 و 5. میتونیم نخ اضافه این قسمت رو هم داشته باشیم. به این صورت پنجمی رو نیمه میبافم، کامل میکنم و در ادامه 2 تا پایه برام باقی مونده که روی هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. به این صورت یک زنجیره میزنیم، نخ رو کاتش میکنیم. به این صورت. خب این تا پایان این قسمت بافتمون. برای شروع رج بعدی، رج نهم، نخ رو وصلش میکنم، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم، روی پایه بعدی هم یک پایه کوتاه میبافم به صورت نیمه، یعنی 2 تا پایه کرم ما اینجا باف زدیم. به این صورت نخ جدید رو بهش اضافه میکنم و حالا ادامه میدم. با رنگ صورتی 3 تا پایه صورتی میبافم. 1 2 و 3 که سومی نیمه بافته میشه. با کرمون رو کاملش میکنم. به این صورت و میدم از روی پایه بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. 9 تا کرم میبافم، نهمی نیمه بافته میشه، تغییر رنگ میدم و 8 تا پایه صورتی میبافم. 1 2 3 عذر میخوام 4 5 6 7 و 8. هشتمی نیمه بافته میشه، با کرم ادامه میدیم. 6 تا پایه کرم میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. ششمی نیمه بافته میشه به این صورت. 3 تا پایه صورتی میبافم. 1 2 و 3 که سومی نیمه بافته میشه، کاملش میکنم با صورتی و تا پایه آخر حالا با کرم ادامه میدم. 1 2 و پایه سوم، پایه آخر یک زنجیره میزنیم. اینجا نخ رو کاتش میکنیم، نخ صورتی رو هم کاتش میکنیم به این صورت. برای شروع رج دهم من اومدم نخ رو وصل کردم. 3 تا 1 2 3 پایه کرم بافتم که سوم نیمه تغییر رنگ دادم، یک پایه صورتی بافتم، تغییر رنگ میدم و حالا با رنگ کرم بافت رو ادامه میدم. روی 10 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت 10 تا پایه کرم که بافتم، دهمی نیمه بافته میشه، با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2
3 4 5 6 و 7. هفتمی نیمه بافته میشه. با صورتی کامل میکنم و حالا با رنگ کرم بافت رو ادامه میدم. 8 تا پای کوتاه کرم میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. هشتمی رو نیمه می بافیم. تغییر رنگ میدیم. پایه بعد یک پای کوتاه صورتی نیمه می بافیم و حالا و از روی پایه بعد روی هر پایه یک پایه کوتاه می بافیم تا به آخر رژ برسیم. طبق الگوی بافتمون به آخر رژ که رسیدیم یک زنجیره باز هم نخ رو اینجا کاتش میکنیم. خب برای شروع رژ 11 من اومدم نخ کرم رو وصلش کردم. 14 تا پایه کوتاه به رنگ کرم بافتم. تغییر رنگ دادم. حالا با رنگ صورتی ادامه میدم بافت رو. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه کوتاه میبافم با رنگ صورتی که هفتمی نیمه بافته میشه و با رنگ کرم اون رو کامل میکنم و بافت رو ادامه میدم تا به آخر رج که برسم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم. در آخر زنجیره میزنم. نخ رو کاتش میکنم. خب برای شروع رج 12 اومدم 6 تا پایه کرم بافتم. تغییر رنگ دادم و 16 تا پایه صورتی بافت زدم. 16می رو نیمه بافتم. از روی پایه بعد شروع به بافت پایه کوتاه با رنگ کرم میکنم و تا پایان رژ من پایه کرم میبافم. یک زنجیره میزنم. نخ رو کات میکنم. به این صورت رژ رو به پایان رسوندم. حالا برای شروع رژ بعدی که میشه رژ 13 نخ رو میایم وصلش میکنیم. از همونجا شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 1 2 3 و 4. 4 تا پایه کوتاه میبافم. 4می رو نیمه میبافم و رنگ جدید رو بهش اضافه میکنم. با رنگ جدید حالا میام 3 تا پایه کوتاه میبافم با رنگ صورتی. 2 و 3. سومی رو تغییر رنگ میدم به کرم و با کرم ادامه میدم از پایه بعد. 1 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو که بافتم 7 تا کرم تغییر رنگ میدم به صورتی و ادامه میدم. 1 2 3 و 4 تا صورتی میبافم. تغییر رنگ میدم به این صورت. ادامه میدم. 2 تا پایه کرم میبافم. دومی نیمه بافته میشه. با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 سومی روی پایه کرم میفته. 3 که به صورت نیمه اون رو میبافم و ادامه میدم. از پایه بعد روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم و الگو رو ادامه میدم به این صورت تا پایان رج. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم. برای شروع رج بعدی رج 14 اومدم 2 تا
پایه کرم 2 تا بافتم، تغییر رنگ میدم به صورتی و با رنگ صورتی ادامه میدم. 4 تا صورتی میبافم. 1 2 3 و 4. چهارمی رو نیمه میبافم، تغییر رنگ میدم. حالا با رنگ کرم بافت رو ادامه میدم و روی 9 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. پس ادامه میدم روی 9 تا پایه. به این صورت 9 تا پایه کرم بافتم، نهمی نیمه بافته میشه، تغییر رنگ میدم و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه که دومی نیمه بافته میشه، یکی میکنم با رنگ کرم ادامه میدم و 5 تا پایه کوتاه کرم میبافم. 1 2 3 4 و 5. به این صورت پنجمی نیمه با صورتی ادامه میدم. 1 2 3 و 4. چهارمی نیمه بافته میشه، با رنگ کرم ادامه میدم بافت رو روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم تا به آخر رژ برسم. به این صورت اون رو کاملش میکنم. خب برای شروع رژ 15 یک پایه کوتاه کرم بافتم، تغییر رنگ دادم و با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 3 4 و 5. 5 تا پایه کوتاه صورتی بافتم، تغییر رنگ اینجا میدم و با کرم بافت رو ادامه میدم. 9 تا پایه کرم میبافم. حالا به این صورت ادامه میدیم. پس روی 9 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه بافت میزنیم. به این صورت 9 تا کوتاه کرم بافتم، نهمی نیمه بافته میشه، میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه صورتی میبافم و باز با پایه کرم ادامه میدم با رنگ کرم. روی 9 تا پایه بعد تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمی رو نیمه میبافم، روی 3 پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 با رنگ صورتی، 2 و 3. سومی رو نیمه میبافم و با رنگ کرم بافت رو ادامه میدم. به این صورت روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم و در پایان رژ نخ رو کاتش میکنم. برای شروع رژ 16 با رنگ کرم نخ رو وصلش میکنیم. همونجا یک پایه کوتاه میبافیم به صورت نیمه و با رنگ صورتی بافت رو ادامه میدیم. ابتدا اون رو کاملش میکنیم به این صورت و در ادامه 2 تا پایه کوتاه میبافیم با رنگ صورتی که دومی رو نیمه میبافیم و با رنگ کرم کامل میکنیم. در ادامه 2 تا پایه کوتاه کرم رنگ میبافیم، دومی رو نیمه میبافیم با رنگ صورتی کامل میکنیم. 2 تا پایه کوتاه صورتی میبافیم، با کرم اون رو کاملش میکنیم و ادامه میدم. حالا با رنگ کرم شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 21 پایه
کوتاه بافت میزنم. به این صورت 21 پایه کوتاه بافتم که 21می رو نیمه میبافم. با رنگ صورتی رنگ رو عوض میکنم. روی پایه بعد یک پایه کوتاه صورتی و تغییر رنگ میدم و ادامه میدم بافت رو روی هر پایه دیگه تا آخر رنج یک پایه کوتاه بافت میزنم. به همین ترتیب ادامه میدیم تا این رنج رو هم به پایان میرسونیم. به این صورت یک زنجیری میزنم اینجا، نخ رو کاتش میکنم. به این صورت برای شروع رنج 17 نخ رو وصلش کردم، یک زنجیر همونجا یک پایه کوتاه بافتم، تغییر رنگ میدم به صورتی و با رنگ صورتی 2 تا پایه کوتاه میبافم. دومین پایه کوتاه رو با رنگ صورتی نیمه میبافم. حالا با رنگ کرم میام بافت رو ادامه میدم. به این صورت یک پایه کرم میبافم. ادامه میدم با رنگ صورتی. به این صورت حالا 4 تا پایه کوتاه میبافم با رنگ صورتی. 1 2 3 و 4. چهارمی رو نیمه میبافم. با رنگ کرم بافت رو ادامه میدم و به این صورت 18 تا پایه کوتاه میبافم روی هر کدوم از پایه ها. به این صورت پس 18 تا پایه رو کامل میکنم. خب به این صورت 18 تا رو که بافتم 18می در واقع نیمه بافته میشه. تغییر رنگ میدم و 2 تا پایه کوتاه صورتی رنگ میبافم که دومی رو تغییر رنگ میدم به کرم و ادامه میدم. حالا روی هر کدوم از پایه ها تا به آخر رنج برسم یک پایه کوتاه بافت میزنم. به این صورت برای شروع رنج بعدی نخ کرم رو وصل کردم، یک پایه کوتاه کرم بافتم و تغییر رنگ میدم. با رنگ صورتی بافت رو ادامه میدم و 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. هشتمی رو نیمه میبافم. تغییر رنگ میدم به رنگ کرم و حالا با رنگ کرم بافت رو ادامه میدم. روی 17 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت 17 تا پایه بافتم. آخری رو تغییر رنگ میدم، نیمه میبافم و حالا روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. 1 2 و 3. سومی رو نیمه میبافم، تغییر رنگ میدم و بافت رو ادامه میدم تا آخر رنج. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم. طبق الگو کامل میکنم. برای شروع رنج 19 نخ رو وصل کردم و 2 تا پایه کوتاه کرم بافتم. در ادامه 11 تا پایه کوتاه صورتی بافتم که 11می نیمه بافته میشه و ادامه میدم با رنگ کرم. حالا 12 تا پایه کوتاه کرم میبافم. 1 2 3 4. خب ببینید دوستان، 2 تا پایه کوتاه کرم بافتم، 11 تا صورتی، در ادامه 12 تا پایه کوتاه کرم که 12می نیمه بافته میشه و در ادامه با صورتی ادامه میدم. 1
2 3 و 4. 4 تا پایه کوتاه صورتی می بافیم و ادامه میدیم تا پایان رج. روی هر پایه یک پایه کوتاه با رنگ کرم بافت میزنیم و به این صورت این رج رو هم به پایان میرسونیم. به این شکل طبق الگو اضافه نخ رو هم همراه داریم. یک زنجیره میزنیم، نخ رو اینجا کاتش میکنیم. به این صورت میشه شکل بافته. برای شروع رج 20 با رنگ کرم بافت رو شروع کردم. 2 تا پای کوتاه کرم بافتم، تعویض رنگ میکنم و در ادامه یک پایه کوتاه میبافم با رنگ صورتی، تغییر رنگ میدم و پایه بعد رو یک پایه کوتاه میبافم با رنگ کرم. باز تغییر رنگ میدم به صورتی. حالا با صورتی ادامه میدم. 1 2 3 و 4 تا صورتی میبافم. 4می تغییر رنگ میدم. یک پایه کوتاه کرم میبافم، باز هم تغییر رنگ میدم و حالا با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا پایه صورتی بافتم. 8می نیمه تغییر رنگ میدم، با کرم ادامه میدم. 1 2 3 و 4. 4می رو که بافتم تغییر رنگ میدم. 4می در واقع نیمه بافته میشه و 7 تا پایه صورتی میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7می نیمه بافته میشه، تغییر رنگ میدم به کرم و از روی پایه بعد بافت رو ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم تا به آخر رج برسم. پس به این صورت 2 تا کرم، یک صورتی، یک کرم، 4 صورتی، یک کرم، 8 تا صورتی، 4 تا کرم، 7 تا صورتی و تا آخر اون رو کرم میبافم. برای شروع رج 20 با رنگ کرم بافت رو شروع کردم. 2 تا پای کوتاه کرم بافتم، تعویض رنگ میکنم و در ادامه یک پایه کوتاه میبافم با رنگ صورتی، تغییر رنگ میدم و پایه بعد رو یک پایه کوتاه میبافم با رنگ کرم. باز تغییر رنگ میدم به صورتی. حالا با صورتی ادامه میدم. 1 2 3 و 4 تا صورتی میبافم. 4می تغییر رنگ میدم. یک پایه کوتاه کرم میبافم، باز هم تغییر رنگ میدم و حالا با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا پایه صورتی بافتم. 8می نیمه تغییر رنگ میدم، با کرم ادامه میدم. 1 2 3 و 4. 4می رو که بافتم تغییر رنگ میدم. 4می در واقع نیمه بافته میشه و 7 تا پایه صورتی میبافم. 1 2 3 4 5 6
و 7. هفتمی نیمه بافته میشه، تغییر رنگ میدم به کرم و از روی پایه بعد بافت رو ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم تا به آخر رژ برسم. پس به این صورت 2 تا کرم، 1 صورتی، 1 کرم، 4 صورتی، 1 کرم، 8 تا صورتی، 4 تا کرم، 7 تا صورتی و تا آخر اون رو کرم میبافم. برای شروع رژ 21 نخ رو وصل کردم، 3 تا پای کوتاه کرم بافتم و در ادامه با رنگ صورتی 1 2 3 و 4 تا پایه کوتاه صورتی می بافم. 4 نیمه بافته میشه، تغییر رنگ میدم و با رنگ کرم حالا ادامه میدم. 1 و 2 2 تا پایه کوتاه کرم می بافم، تغییر رنگ میدم، با صورتی ادامه میدم. 1 2 3 و 4 تغییر رنگ میدم به کرم، 1 پایه کوتاه کرم رنگ می بافم و با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 9 تا پایه کوتاه صورتی می بافم. 3 به این صورت 9 تا پایه کوتاه صورتی بافتم، تغییر رنگ میدم و 2 تا پایه کوتاه می بافم با رنگ کرم، تغییر رنگ میدم و 2 تا پایه کوتاه صورتی می بافم، تغییر رنگ میدم و با رنگ کرم حالا ادامه میدم تا پایان رنج. روی هر پایه 1 پایه کوتاه بافت میزنم. برای شروع دهم نخ رو وصل کردم، 4 تا پای کوتاه کرم بافتم و در ادامه با رنگ صورتی بافت رو ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا پایه کوتاه صورتی بافتم، تغییر رنگ میدم به کرم، حالا با کرم ادامه میدم. 1 و 2 2 تا پای کوتاه کرم میبافم، باز هم تغییر رنگ میدم به صورتی، با صورتی ادامه میدم. 1 2 10 تا پای کوتاه میبافم با رنگ صورتی. 10 تا پای کوتاه صورتی که بافتم، 10 نیمه بافته میشه، تغییر رنگ میدم و روی پایه بعد 1 پایه کوتاه با رنگ کرم بافت میزنم، تغییر رنگ میدم. پایه بعد 1 پایه کوتاه با رنگ صورتی میبافم و ادامه با رنگ صورتی میبافم، تغییر رنگ میدم با کرم 1 ادامه میدم دیگه تا به آخر رژ برسم. روی هر پایه 1 پایه کوتاه میبافم و اون رو کامل میکنم. برای شروع رژ 23 نخ رو وصلش کردم، 4 تا پایه کوتاه کرم بافتم، در ادامه 14 تا پایه کوتاه صورتی رنگ، 14 نیمه، تغییر رنگ میدم. حالا با رنگ کرم 2 تا پایه کوتاه کرم رنگ میبافم، تغییر رنگ میدم به صورتی، ادامه میدم. 5 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 با صورتی، 3 4 و 5 پنجمی رو نیمه میبافم، تغییر رنگ میدم. از روی پایه بعد بافت رو ادامه میدم، روی هر پایه تا به آخر رژ برسم 1 پایه کوتاه میبافم. پس 4 تا کرم بافتم اینجا،
14 تا صورتی، 2 تا کرم، 5 تا صورتی و تا آخر رج پایه کرم میبافم. برای شروع رج 24 نخ رو وصلش کردم. 14 تا پایه کوتاه کرم رنگ بافتم و از روی تغییر رنگ دادم. از روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدم و 1 2 شروع به بافت پایه کوتاه میکنم با رنگ صورتی. به این صورت ادامه میدم. 15 تا پایه کوتاه صورتی بافت میزنم. خب به این صورت 15 تا پایه کوتاه صورتی رو بافتم. 15مین نیمه بافته میشه و تغییر رنگ میدم. روی پایه بعد 1 پایه کوتاه میبافم با رنگ کرم که با صورتی اون رو تغییر میدم و ادامه میدم با صورتی. 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه صورتی بافت میزنم. تغییر رنگ میدم با رنگ کرم. حالا بافت رو ادامه میدم تا پایان رج. روی هر پایه 1 پایه کوتاه میبافم و کامل میکنم. برای شروع رج 25 5 تا پایه کوتاه کرم رنگ بافتم. تغییر رنگ میدم و حالا روی 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 کوتاه. 1 2 3 و 4. تغییر رنگ میدم به رنگ کرم. با رنگ کرم ادامه میدم. 1 و 2. 2 تا پایه کوتاه کرم که بافتم باز تغییر رنگ میدم و ادامه میدم با رنگ صورتی. روی 10 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. اون 10 تا رو کامل میکنم. به این صورت 10 تا پایه کوتاه با رنگ صورتی بافتم. تغییر رنگ میدم به کرم. میام روی پایه بعد 1 پایه کوتاه میبافم با رنگ کرم و کامل میکنم و در ادامه با رنگ صورتی 2 تا پایه کوتاه میبافم. تغییر رنگ میدم و ادامه میدم. از روی پایه بعد روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه کوتاه بافت میزنم تا برسم به انتهای بافتم. این میشه شکل بافتمون که کامل میکنم. برای شروع رج 26 نخ رو وصلش کردم. 6 تا پایه کوتاه کرم رنگ بافتم. تغییر رنگ دادم و با رنگ صورتی 3 تا پایه کوتاه می بافم. تغییر رنگ میدم به کرم. با کرم 1 پایه کوتاه می بافم. تغییر رنگ میدم به صورتی و ادامه میدم. 1 2 3 و 4. 4مین نیمه بافته میشه. تغییر رنگ میدم. پایه بعد 1 پایه کوتاه با کرم. تغییر رنگ میدم با صورتی ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 8می رو که نیمه بافتم به کرم تغییر رنگ میدم و از روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدم با رنگ کرم. روی هر پایه 1 پایه کوتاه تا به آخر رج برسم. اون رو به این صورت کامل میکنم. برای شروع رج 27 6 تا پایه کوتاه کرم رنگ بافتم. نخ رو تعویض کردم و با رنگ صورتی شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. همونطور که گفتم با رنگ صورتی ادامه میدم. با رنگ صورتی 16 تا پایه کوتاه میبافم و به این صورت 16 تا پایه کوتاه که کامل شد تعویض رنگ میکنم روی پایه 16 و از روی پایه بعد بافت رو ادامه میدم. روی هر پایه 1 پایه کوتاه بافت میزنم تا به آخر رج برسم. به این صورت این الگو رو کاملش میکنم.
برای شروع رج بعدی که میشه رج 28، میایم نخ رو وصلش میکنیم با رنگ کرم، یک زنجیره طبق الگو پیش میریم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 8 تا پایه کوتاه میبافیم با رنگ کرم و با رنگ صورتی اون رو کاملش میکنیم و ادامه میدیم با رنگ صورتی روی پایه های بعد. 1 2 اون رو ادامه میدم به این صورت. 13 تا پایه کوتاه بافت به این صورت. 13 تا پایه کوتاه که با صورتی بافتم تغییر رنگ میدم، میام از روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه بافت میزنم و اون رو تا پایان رج به همین صورت ادامه میدم و بافت رو کامل میکنم. پس ابتدا 8 تا پایه کوتاه کرم بافتیم، 13 تا پایه کوتاه صورتی و تا آخر پایه کرم میبافیم. برای شروع رج 29 با رنگ کرم 8 تا پایه کوتاه بافتم، تغییر رنگ میدم به رنگ کرم و ادامه میدم به رنگ صورتی. عذر میخوام. 2 تا پایه کوتاه صورتی بافت میزنم، تغییر رنگ میدم. پایه بعد یک پایه کوتاه کرم میبافم و با رنگ صورتی ادامه میدم. نخ اضافه. خب ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. هشتمی رو نیمه میبافم، تغییر رنگ میدم به کرم و ادامه میدم از روی پایه بعد روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه بافت میزنم و ادامه میدم اون رو تا به پایان رجم برسم. اون رو به این صورت کاملش میکنم. برای شروع رج 30 9 تا پایه کوتاه کرم بافتم، تغییر رنگ میدم و با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 3 4 و 5. 5 تا پایه کوتاه صورتی می بافم، تغییر رنگ میدم. پایه بعد یک پایه کوتاه کرم می بافم، تغییر رنگ میدم و 3 پایه کوتاه صورتی می بافم. 1 2 و 3. تغییر رنگ میدم به کرم و ادامه میدم از روی پایه بعد روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم تا به آخر رج برسم. به این صورت اون رو ادامه میدم تا آخر رج. برای شروع رج 31 با رنگ کرم 10 تا پایه کوتاه بافتم، تغییر رنگ دادم روی دهمی و از روی پایه بعد با رنگ صورتی ادامه میدم. 1 2 و 3. 3 تا پایه کوتاه با رنگ صورتی می بافم، تغییر رنگ میدم، ادامه میدم و 2 تا پایه کوتاه می بافم با رنگ کرم، تغییر رنگ میدم. 2 پایه کوتاه می بافم با رنگ صورتی و تغییر رنگ باز و ادامه میدم از روی پایه بعد روی هر کدوم از پایه ها تا آخر رج یک پایه کوتاه می بافم با رنگ کرم. اون رو ادامه میدم و به این صورت بافت رو کاملش میکنم.
خب برای شروع رج بعدی، رج 32 با رنگ کرم 12 تا پایه کوتاه بافتم، 12می تغییر رنگ دادم و ادامه میدم. 1 با رنگ صورتی، 2 3 و 4 تا پایه کوتاه با رنگ صورتی بافتم، تغییر رنگ میدم و از روی پایه بعد بافت رو ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم تا به پایان رج برسم. به این صورت شکل قارچمون دیگه کامل شد. خب حالا برای شروع رج بعدی میایم یک رج رو با رنگ کرم نخ رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم، ادامه میدیم. از روی پایه بعد روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا به آخر رج برسیم. فقط با رنگ کرم این رج رو بافت میزنیم. همونطور که گفتم شکل قارچ دیگه کامل شده. ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه بافته میشه تا به انتهای رج اون رو کاملش میکنیم. به این صورت ادامه میدیم. خب به این شکل ادامه میدیم بافت رو تا به آخر رج. به آخر رج که رسیدم یک زنجیره میزنم و نخ رو کاتش میکنم. خب به این صورت شکل موتیف قارچ اینجا حالا به اتمام رسیده. ما میخوایم بافت حاشیه بریم. من دوباره از همینجا شروع میکنم به بافت ساده بافی، دور تا دور کار اون رو کامل میکنم. پس از همین ابتدای بافتمون بافت حاشیه رو شروع میکنیم با بافت پایه کوتاه. یک زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه، بافت رو ادامه میدیم دور تا دور کارمون. خب ابتدا تا به اینجا ببافیم به این صورت. خب به این صورت من یک رج پای کوتاه رو بافتم. حالا میخوام دور تا دور کارم همونطور که گفتم حاشیه بافتمون هست دیگه. روی همین پایه اینجا که الان یک پایه کوتاه بافتم میام 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. اینجا میشه گوشه بافتم که 3 تا پایه کوتاه بافته شد. در فضای بعد ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه بافت میزنم. به این صورت یک پایه کوتاه میبافم تا برسم به گوشه بافت. به این شکل این الگو رو ادامه میدم تا به گوشه برسم. به گوشه بافت که رسیدم همونطور که گفتم توی گوشه بافت 3 تا پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم بافت رو. دوباره روی هر پایه یک پایه کوتاه بافت میزنم و به همین ترتیب دور تا دور این الگو رو تکرارش میکنم. روی هر پایه یک پایه کوتاه بافته میشه، در گوشه 3 تا پایه کوتاه اینجا میبافم و به همین ترتیب این الگو رو کامل میکنم. خب من رج رو به انتها رسوندم، اومدم بست زدم. ببینید توی گوشه 3 تا پایه کوتاه بافتم، بست زدم روی اولین پایه کوتاهم. حالا میخوام رج حاشیه همینطور که گفتم میدم. شما به هر روشی که دوست داشتید میتونید بافت حاشیه رو داشته باشید. یک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه کوتاه ادامه میدم و 1 2 3 تا پایه کوتاه میبافم با رنگ کرم. روی سومی تغییر رنگ میدم، میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم با رنگ صورتی. همونطور که گفتم دل بخواه از شما هر مدلی که دوست داشتید میتونید حاشیه ببافید و اون رو ادامه میدم. 1 2 3 پایه کوتاه کرم میبافم، تغییر رنگ به صورتی. پایه بعد یک پایه کوتاه کرم صورتی میخوام تغییر رنگ میدم و ادامه میدم این الگو رو. 3 تا پایه کوتاه با رنگ
کرم بافت میزنم، رو سومی تغییر رنگ میدم، پایه بعد یک پایه کوتاه صورتی و به همین روش اون رو تکرارش میکنم. 3 پایه کوتاه کرم ادامه میدم به این صورت. اون رو کاملش میکنم. خب به گوشه رسیدم. ببینید ما توی گوشه 3 تا پایه کوتاه میبافتیم دیگه. اولیش رو با کرم بافتم، با صورتی یکی میکنم، همونجا یک پایه کرم پایه صورتی میبافم، با کرم یکی میکنم و پایه کوتاه سوم گوشه. توی گوشه پس 3 تا کوتاه به این روش بافت میزنیم. 1 و ادامه میدیم. 2 و 3. حالا به این صورت اون الگو تکرار میشه. یک پایه کوتاه با رنگ صورتی بافت میزنیم و ادامه میدیم 3 تا پایه کوتاه با رنگ کرم. میتونید کم و زیاد کنید، الگوی خاصی نداره دوستان. به این شکل ادامه میدیم. این شد گوشه بافتمون و دور تا دور این الگو کامل میشه. خب دوستان من رج رو به انتها رسوندم. یک رج رو هم اومدم ساده بافی کردم و پایه کوتاه بافتم با رنگ زمینی. اگه دوست داشته باشید میتونید یک رج دیگر رو هم با رنگ صورتی ساده بافی کنید دیگه، اون دل بخواه هستش. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. اگه از این آموزش خوشتون اومد لطفاً لایک یادتون نره و حتما تو کامنت ها به هم بگید که دوست دارید دفعه بعدی چه طرحی رو با هم دیگه آموزشش رو داشته باشیم. مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تا آموزش بعدی با عشق ببافید.